مفهوم هنر صنعت طلا و جواهر رو با هم بررسی کردیم، اونم تو اپیزود قبل. حالا توی این اپیزود میخوام که با هم دیگه تک تک رسته های شغلی هنر صنعت طلا و جواهر رو با هم بررسی کنیم. سلام، من آیدا ایوزاده هستم، فعال هنر صنعت طلا و جواهر و مدرس حوزه فروشندگی حرفه‌ای طلا. خوش اومدید به اپیزود جدید چنل یوتیوبتون. یعنی توی این اپیزود قرار تیتروار به هر کدوم از رسته ها بپردازیم و راجبش توضیح کامل بهتون بدم و توی اپیزودهای بعدی هر کدوم از این رسته ها رو جداگونه میایم با جزئیات بهش میپردازیم و بهتون قولو میدم که توی هر رسته شغلی یکی از پیشکسوت‌های صنف طلا توی اون رسته شغلی مشخص رو دعوت میکنم که مهمان برنامه ما باشن تا شما بتونین از تجربیات خوبشون استفاده کنین. پس بریم که با هم دیگه تک تک این رسته‌های شغلی رو بررسی کنیم. رسته شغلی اول. البته اینم قبلش بهتون بگم که اگر دارم اول و دوم میذارم پیش از هر کدوم از این رسته‌های شغلی، به این معنی نیست که اینا نسبت به هم دیگه برتری یا اولویتی دارن. من با نگاه شخصی خودم به این هنر صنعت برای هر کدوم از این رسته‌ها و عناوین شماره گذاری کردم و به نسبت اون بهتون معرفیش میکنم. پس رسته شغلی اول، طراحی دستی طلا و جواهر. اگر بخوام کلماتی رو بهش نسبت بدم، باید بگم خلق، ایده پردازی، دیزاین، طراحی و در واقع به وجود آوردن و متولد کردن یک ایده یا طرح. یعنی چی؟ یعنی اینکه طراح دستی الزاماً باید ایده پرداز باشه، یعنی از ذهن خودش با ایده خودش یک طراحی زیور جدید و نو رو خلق میکنه و با ابزارهای دستی اون رو روی کاغذ میاره، یعنی از هیچ نوع سیستم کامپیوتری و نرم افزاری استفاده نمیکنه و به واسطه دستش اون آرتیست میاد در واقع اون طرحی که به ذهنش رسیده رو با ابزارهایی مثل آبرنگ، مداد رنگی، مداد، حتی پاستل، هر ابزار اثرگذاری که دم دستش هست روی هر ابزار در واقع تأثیرپذیر و اثرپذیری مثل کاغذ، مقوا، بوم یا هر چیز دیگه‌ای در واقع پیاده میکنه اون طرح ذهنی خودش رو. این قسمت طراحی دستی طلا و جواهر دقیقاً از اون رسته‌هاییه که تو دل اون قسمت هنر صنعت طلا و جواهر که تو اپیزود قبلی بهش اشاره کرده بودم تو دل اون میگنجه. یعنی وقتی از هنر توی هنر صنعت طلا و جواهر صحبت میکنیم، یکی از چیزایی که باید یادش بیافتیم همین رسته شغلی طراحی دستیه. یه نکته مهم که توی این رسته وجود داره و باید بهتون بگم اینه که طراحی دستی طلا و جواهر زمانی اصولی و تکنیکاله که قابل ساخت باشه، یعنی زیوری که طراحی میکنه قابلیت ساخت رو به لحاظ فنی و تکنیکال داشته باشه. البته طراح دستی میتواند که در واقع دیزاینی رو ارائه بکنه روی بوم، روی کاغذ، روی مقوا که قابلیت ساخت نداره و فقط دلی خواسته اون ایده رو به معرض نمایش بذاره، هیچ اشکالی نداره، اما دیگه این به منزله و به معنای این نیست که اون طراحی قابلیت ساخت داره. دومین رسته طراحی کامپیوتری طلا و جواهر. شخصی که فعال این رسته شغلی هست الزاماً قرار نیست که طراح به منزله دیزاینر باشه، یعنی میتونه که فقط یک اپراتور باشه که میاد طراحی و دیزاین اون شخصی که در حوزه طراحی دستی فعال بوده رو توی نرم افزارهای 3 بعدی مدل سازی میکنه و به عنوان یک طراحی 3D و 3 بعدی توی نرم افزار اجراش میکنه که این نرم افزارها میتونن نرم افزارهای از قبیل نرم افزار زیبراش و ماتریکس باشن. اما این در واقع اینطوری نیست که الزامی باشه، یعنی اون شخصی که طراح کامپیوتریه میتونه که همزمان دیزاینر هم باشه، طراح به منزله دیزاین، یعنی میتونه که خودش هم ایده رو خلق کنه، خودش ایده رو به وجود بیاره، اما ابزارش ابزار دستی نیست. میتونه که اون ابزار رو تحت عنوان نرم افزار 3 بعدی به کار بگیره و ایده‌ای که در ذهنش خلق شده رو به واسطه این نرم افزارهای 3 بعدی که بهتون گفتم 3 بعدی سازیش کنه، بیارتش تو نرم افزار. چرا میاریمش تو نرم افزار؟ به خاطر اینکه بتوانیم در نهایت خروجی پرینت 3 بعدی ازش بگیریم و وارد پروسه ساخت بکنیم. رسته شغلی سوم، رسته شغلی سازندگی طلا، یعنی ساخت طلا و جواهر. این که اصلا از اسمش کاملا معلومه، داریم راجع به کسی حرف میزنیم که ساخت زیورآلات طلا، ساخت مصنوعات رو انجام میده و تحت عنوان تولید کننده ما ازش یاد میکنیم.
این ساخت میتونه در حجم عمده باشه، میتونه در تعداد محدود باشه و انحصاری باشه، میتونه سفارشی سازی باشه و در واقع چه طرح‌هایی ساخته میشن، چه کارهایی ساخته میشن. همون طراح‌هایی که بهتون گفتم، همون خلق کننده ها، همون کسایی که ایده پرداز هستن، طرح‌هایی رو ارائه میکنن و اون طرح‌ها سه‌بعدی سازی میشه و در نهایت به دست سازنده ساخته و تولید میشه. اما بعضی وقتها توی بازار اینطوری هستش که یک طرحی که ساخته میشه الزاماً ایده پردازی و نوآوری پشتش نیست. یعنی یک نمونه خارجی وجود داره که قبلا ساخته و پرداخته و طراحی شده و الان امروز این تولید کننده در ایران میآید و اون طرح اجرا شده رو حالا مجدداً میسازدش و وارد بازار طلای تهران و ایران میکندش. پس هم میتونه که طراحی نو باشه و هم میتونه در واقع طراحی کپی شده باشه که البته یقینا که اگر اون کار نوآورانه اتفاق بیفته بسیار ارزشمندتر خواهد بود. و این روش های ساخته که خیلی مهمه. ما چند تا در واقع زیر مجموعه توی حوزه سازندگی داریم، چون ساخت فقط با یک روش انجام نمیشه. ما با چند روش مختلف ساخت این مصنوعات رو انجام میدیم. حالا با چه روش هایی؟ ساخت زیورآلات با دست، ساخت زیورآلات به روش ریختگری، ساخت علنگو یا همون علنگو سازی، کارگاه هایی که کار زنجیر بافی انجام میدن، کارگاه هایی که به روش برش یا جوش لیزر یا لیزرکاری ساخت زیورآلات رو انجام میدن و بسیار روش های دیگه‌ای که دارن در حوزه ساخت زیورآلات کار میکنن که من حتما سعی دارم تک تک این رسته ها رو و تک تک این شاخه های سازندگی رو بهش بپردازم و راجع به هر کدوم و روش هاش بیشتر با هم دیگه اینجا صحبت کنیم. چهارمین رسته شغلی بنکداری طلا. بنکدار در واقع عمده فروش طلاست. بنکدار کسیه که طلا رو از تولید کننده، کارگاه و کیفی که جلوتر بهتون توضیح میدم کیفی دقیقاً کیه و کارش چیه تأمین میکنه، همه این مصنوعات رو میاره و توی مغازه خودش ارائه میکنه به گالری ها و مغازه های طلا فروشی و تک فروشی های طلا. یعنی در واقع بنکدار یک عمده فروش طلاست که مصنوعات طلا رو در حجم عمده داره در مغازه‌ای به تک فروشی ها ارائه میکنه تا اونها بتونن مصنوعات و محصولات گالری طلای خودشون رو ازش تامین بکنن و این بنکدار طلا در واقع داره نقش بسیار مهمی رو توی این صنف بازی میکنه. پنجمین رسته شغلی تک فروشی طلا. ویترینداری، گالری طلا، تک فروشی طلا، تمام اینا اسمایی هستند که برای همین کار تک فروشی طلا به کار میره. تک فروش طلا کیه؟ کسیه که در واقع طلا رو از همون بنکدار که توی رسته قبلی بهتون گفتم میاد تأمین میکنه و به مغازه هایی که نزدیکترن به محل سکونت مردم عام میرسونه و طبق سلیقه مردم و مخاطبی که داره اون مصنوعات رو در تعداد تکی بهشون ارائه میکنه و به دست مصرف کننده میرسونه. این تک فروش ها طبق سلیقه خودشون و یا طبق سلیقه مارکت این مصنوعات رو تأمین میکنن، توی گالریاشون به معرض نمایش میذارن و توی بسته‌بندی های خیلی شیک توی فضای بسیار لوکس به افرادی که مصرف کننده طلا هستن مشاوره خرید میدن و این مصنوعات رو به دستشون میرسونن تا بتونن استایل خودشون رو با این زیورآلات کامل کنن. یعنی همه این مغازه ها و برند های طلا فروشی که شما تو سطح شهر میبینین همه اینا در واقع همون رسته تک فروشی طلا هستن. رسته شغلی ششم، کیفی طلا. کیفی همون کسیه که یه خورده قبلتر توی قسمت بنکداری اسمشو آوردم. کیفی در واقع همون بازاریاب طلاست. کیفی کسیه که یا طلا رو از کارگاه میگیره و به دست بنکدار طلا میرسونه یا طلا رو از کارگاه و بنکدار میگیره و به دست تک فروش میرسونه. کیفی در واقع چون که بازاریابه لوکیشن و مکان فیزیکی نداره و در واقع مرتبط و متکی به یک لوکیشن فیزیکی نیست و چون بازاریابه در واقع مراجعه میکنه به مغازه های افراد، به مغازه بنکداری، به مغازه تک فروشی و مصنوعاتی که داره رو اونجا ارائه میکنه و میفروشه. اگر که یه موقع به بنکداری سر زده باشین، کسایی رو که میبینین با لفافه هایی که باز میکنن و محصولاتشون رو ارائه میدن، اون افراد همون کیفی های طلا هستن.
رسته شغلی هفتم، رسته شغلی آب شده فروشی. رسته‌ای که من خودم از همه بیشتر عاشقشم، چون این رسته شغلی اون حوزه‌ایه که من از کودکی بهش مشغولم و شغل خانوادگی ماست. آب شده فروش در واقع کسیه که طلای خام رو در حجم عمده خرید و فروش میکنه. طلای آب شده، طلای شمش، طلای دست دوم، خرید و فروش همه این طلاها توی حوزه تخصصی آب شده فروشه. آب شده فروش در واقع در ازای دریافت پول طلا رو تحویل به متقاضی میده و همچنین در ازای دریافت طلا پول رو به در واقع مشتری خودش ارائه میکنه. چه موقعی ما با آب شده فروش سر و کار داریم؟ مثلا بنکدار وقتی طلاش رو در حجم عمده به تک فروش و گالری طلا میفروشه و پول ازش دریافت میکنه، برای اینکه این پول رو مجدد تبدیل به طلا کنه باید سراغ آب شده فروش بره و در ازای پولی که بهش میپردازه ازش طلا دریافت بکنه. از اون طرف گالری دار و تک فروش طلا به محض اینکه هر قطعه طلایی رو به مشتری میفروشه به یک عدد کلی و جمعی که رسید اون حجم پول رو باید مجدد به آب شده فروش بده تا بتونه بجاش ازش طلای خام دریافت کنه تا مجدد اون طلا رو به بنکدار برسونه و باهاش بتونه مصنوعات طلا رو برای ویترین گالری خودش تأمین بکنه. یعنی در واقع آب شده فروش کسیه که تمام رسته های شغلی طلا به صورت روزمره و دائمی باهاش کار دارن و نقش بسیار کلیدی رو توی این صنف بازی میکنه. تا اینجا 7 از رسته های شغلی هنر صنعت طلا و جواهر رو با هم بررسی کردیم. رسته های شغلی بسیار زیادی هنوز باقی موندن چون این هنر صنعت واقعاً وسیعه و برای اینکه بخوایم بقیه‌شون رو بررسی کنیم توی اپیزودهای بعدی باید بهشون بپردازیم. حالا به نظر شما از بین این رسته‌های شغلی که توی این ویدیو با هم بررسیشون کردیم کدومشون شغل جذاب‌تریه؟ نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسین. مثل همیشه ازتون میخوام که اگر ویدیوها رو دوست داشتین چنل ما رو سابسکرایب کنین و اگر میخواین به محض اینکه ویدیوی بعدی مخصوصا ویدیوی بعدی که راجع به ادامه رسته‌های شغلی آپلود شد بهتون اطلاع داده بشه حتما زنگوله رو فعال کنین. اگر میخواین که به من و تیمی که کنار من زحمت میکشن انرژی خوبتون رو منتقل کنین ممنون میشم که اگر این ویدیو رو برای ما لایک کنین.